درود دوستان، دفعه قبل مشکلات مربوط به کوبالت ها رو توی نورثشایر دیدیم و در پایان مارشال مکبراید بهمون گفتش که کارهای دیگه هم توی نورثشایر هست که میتونیم کمکشون کنیم و تنها چالش نورثشایر کوبالت ها نیستن. امروز میخوایم به دردسرهای دیگه این منطقه بپردازیم. با صحبت کردن دوباره با ویلم به ما میگه چند نفر دیگه به کمک ما نیاز دارن. اولیشون ایگان پلتسکینر هست. ویلم میگه موضوع راجع به شکار یه سری گرگه. تعداد گرگ‌ها اخیراً توی این منطقه خیلی زیاد شده و شکارشون کمک میکنه جمعیتشون رو کنترل کنیم. ایگان رو بیرون صومعه پیداش میکنیم و مکالمه بینمون رد و بدل میشه. به این اشاره میکنه که از گرگ‌ها متنفره اما از خوردن استیک گرگ لذت میبره. نمیدونم چرا یکی باید استیک گرگ بخوره. به هر حال در ادامه میگه چند تیکه گوشت گرگ واسش بیاریم تا در ازاش چیزای به درد بخوری به ما بده. شکار گرگ ها تاریخچه بلندی داره. تقریبا از 10,000 سال پیش شکار گرگ شروع شد، زمانی که گرگ ها به دام های انسان ها حمله میکردن. امروزه این مسئله مناقشه برانگیزه. خیلی ها معتقدن که شکار گرگ کار ظالمانه و بیهوده‌ایه و بعضی ها معتقدن گرگ حیوان بیازاریه و در مقابل افرادی هستن که شکار رو برای کنترل جمعیت گرگ ها لازم میدونن. تاریخ رو اگر در نظر بگیریم در بازه‌های مختلف مناطق و حکمرانان مختلف دیدگاه‌های متفاوتی نسبت به گرگ‌ها داشتن. در امپراتوری روم باستان شکار گرگ به منظور تفریح اصولاً انجام نمی‌شده. در بریتانیا داستان مدل دیگه‌ایه. بعضاً مجازات خلافکارها رو این تعیین می‌کردن که برن تعدادی گرگ شکار کنن. اما شکار گرگ صرفاً برای مصرف گوشتش اگر شرایط قحطی و بحران آذوقه رو بذاریم کنار کلاً نادره. بعضی از مأموریت‌ها، کوئستا یا اسم مکان‌ها طی این سال‌ها توی بلیزارد عوض شدن. حالا یا به خاطر اینکه کاراکتر مأموریت دهنده پیر شده، تو جنگ مرده، ترفیع گرفته، رفته جای دیگه که مربوط به خط داستانیه، اکسپنشن پک های بعدی میشه، یا بعضاً به خاطر تغییر سیاست‌های بلیزارد و مسائل سیاسی. یکی از چیزایی که عوض شده دقیقاً همین کوئسته. این مأموریت توی یکی از پچ‌های لیچ کینگ عوض میشد و اونجا دیگه پلتسکینر بهمون میگه که گرگ‌های جنگل مریض شدن و بیماریشون رو دارن به همدیگه منتقل میکنن خیلی سریع و میگه من از این که از کسی بخوام حیوانات رو بکشه خیلی ناراحت میشم ولی مجبوریم این کار رو بکنیم. علت این تغییر رو دقیقاً نمیتونم بگم که به خاطر این قضیه است که شاید مناقشه برانگیز بوده، اما یکی از عللش توی بازی که اکسپنشن پک لیچ کینگ میاد برسه به اکسپنشن پک کاتاکلیزم اتفاقی میفته که عناصر زمین بسیار ناراحتن، ناامیدن، در رنج و عذابن و این عذاب و ناراحتیشون رو با زمین لرزه، نمیدونم آتیش گرفتن جنگل، سیل و از قضا بیمار شدن حیوانات وحشی نشون میدن. این کوئست بعدنا هم کلاً حذف شد، گرچه پلتسکینر همچنان به عنوان یک NPC معمولی اونجا وجود داره اما دیگه کوئستی نمیده. خب در هر حال برگردیم به داستان ورلد اف وارکرافت کلاسیک. گوشت ها رو میدیم به پلتسکینر تا غذای لذیذش رو درست کنه. Schönen guten Tag. بریم پیش ویلم که دوباره با همون کار داره. اون کوئستی رو به ما میده که سرآغاز آشنایی با تعدادی از یاغی ها و راهزن های نورثشایره. انجمن برادری دفایاس.
ویلم بهمون میگه که این راهزنها اون طرف رودخونه نورثشایر دیده شدن و دقیقا نمیدونه چه برنامه‌ای دارن، ولی هر چی که هست قطعا نقشه خوبی نیست و از ما میخواد اینا رو متوقف کنیم. این انجمن داستان جالبی داره که در حال حاضر چیزی ازش نمیدونیم، یعنی این شروع آشنایی ما با این راهزن‌هاست. با ادامه بازی کم کم متوجه نفوذ این راهزن‌ها توی جنگل الوین و بقیه نواحی به ویژه توی وستفال میشیم. مأموریت‌های بعدی ویلم یکی صحبت کردن با میلی آزورث هست که دوست ویلمه و دچار مشکل شده. مأموریت دیگه‌ش هم کشتن گریک پتفوته که سرکرده دزدهای انجمن هست و مسئول جمع کردن راهزن‌ها و حمله اونها به کشاورزا و تاجرای ما بوده. ویلم به همون میگه که سر پتفود رو میخواد و به همون هشدار میده که احتمالاً چند نفری ازش مراقبت میکنن. میلی از ویلم تمجید میکنه و تعریف میکنه که همیشه بهش کمک میکنه، ولی توی مشکل کنونیش احتمالاً نمیتونه کمک کننده باشه، چون که به هر حال باید توی نورثشایر ثابت باشه و اینجا خدمت کنه. میلی زمانی که در حال برداشت انگور از تاکستان بوده، دزدهای دفایاس به مزرعه‌اش حمله میکنن. این مسئله رو به گاردها گزارش میده و اونا هم قول داده بودن که به مسئله رسیدگی میکنن. میگه اگه افراد انجمن هم انگورهاشو ندزدیده باشن، سربازای ما موقع دویدن دنبال این دزدا میریزنشون، لهشون میکنن و خرابشون میکنن. و درخواستش از ما اینه که انگورهای برداشت شدهش رو از مزرعه واسش بیاریم. گریک پتفوت اسم عجیبی داره و من این سری که داشتم ویدیوها رو ادیت میکردم و راجع به کاراکترهای مختلف تحقیق میکردم و میخوندم، به یک کامنتی رسیدم توی یکی از صفحات که دیدم چقدر جالبه و اون این بود که اسم گریک پتفوت یه الهام و تأثیری از هری پاتر گرفته. گریک اسم کوچیک آلیوندر هست که توی هری پاتر چوب دستی ساز بسیار معروفی بود و پتفوت هم لقب یکی از کاراکترهای بسیار محبوب هری پاتر هست که اگر ترجمه های ویدا اسلامیه رو خونده باشین احتمالاً اون رو با اسم پانمدی میشناسین. سیریوس بلک. محصولات رو برمیگردونیم. میلی تشکر میکنه و در ادامه ازمون میخواد تا نامه‌ای رو به برادر نیلز بدیم. برادر نیلز مسئول آذوقه هاست. توی نامه هم میلی نوشته که با وجود دفایاس عمده انگورا صحیح و سالمن و به انبار شما تقدیم میشن. برادر نیلز از شنیدن خبر انگورا خیلی خوشحال میشه و میگه که اولش که شنید دزدا اومدن و حمله کردن دیگه امیدی نداشت، اما ایمانش به نور متزلزل نشد و به لطف زحمات ما انگور برای شراب بیشتر فراهمه و در آخر هم آرزو میکنه که نور همیشه همراه ما باشه.
چیزی که توی این کوست بامزه است، علاوه بر این که ایمانش رو از دست نداده بود که انگورها صحیح و سالم میرسن، جایزه ای هست که میده. گفتم برادر نیز مسئول آذوقه های نورثشایره و علاقه زیادی هم به شراب داره و یکی از جایزه‌ای که میده شنلی هست که روش شراب ریخته. مارشال مکبراید بعد از اینکه با چالش‌های نورثشایر دست و پنجه نرم کردیم، ازمون میخواد که بریم از مناطق دیگه جنگل الوین محافظت کنیم. توی این نامه از دردسرای نورثشایر نوشته، از چالش‌های کوبالدا، از اینکه تعدادشون خیلی زیاد شده، از اینکه گورگ‌ها حمله میکنن به دام‌ها و جمعیتشون رو به فزونه و طبیعتاً یاغی‌هایی که اخیراً اومدن و راهزنی میکنن و دردسر درست میکنن. و در نهایت هم ما رو معرفی میکنه به مارشال دوگان که برای انجام کارهای بیشتر و محافظت از الوین فارست میتونیم کمک کننده باشیم. نزدیک دیوار گلدشایر یک فرد دیگه رو میبینیم. وقتی باش صحبت میکنیم میگه که حتما خیلی خسته شدین. راستم میگه، با کلی کوبلد و گرگ و راهزن سر و کله زدیم. و میگه یک مهمون خونه هست توی همین جاده پیش رو که بهترین دوست من مسئول این مهمون خونه است. برو اونجا و لذت ببر، غذا، نوشیدنی و استراحت کن. قبل از ورود به گلدشایر رفتم به سمت این خونه. به نظرتون این خانوم که اینجا اسکینینگ هم یاد میده یا پوستکنی حیوانات نسبتی با ایگان پلتیسکینر داره؟ با رسیدن به گلدشایر و مسافرخونه میریم با آقای فارلی مسافرخونه دار اینجا صحبت میکنیم و اون هم میگه که از آتیش گرم اینجا و غذاهای اینجا بریم لذت ببریم. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردین. ارادتمندم.